یعنی تو این جامعه چرا فقط باید تو سر ما بزنن؟ چرا باید مسخره کنن؟ مگه این ماها از کدوم سیاره اومدیم؟ ماها از جنس شماهاییم. چه ایرادی داره که مثلا یه پسر دلش بخواد پیرسینگ داشته باشه؟ تو این جامعه یا باید مرد باشی یا باید زن باشی، حد وسطی نداره اینجا. ما عادت کردیم همه چیزو جنسیت زده بهش. من اسمم ماراله، متولد سال 53 هستم، متولد تهران. من اردلانم، 26 سالمه، متولد تهران. بودیم به یه خانواده که حالا نمیگم مذهبی ولی یک خانواده معمولی بودش. من یه برادر کوچیکتر از خودم دارم. پدر مادرم هم اونقدر هم موافق این داستان نبودن. من از 5 سالگی یا 4 سالگی یادمه که اون موقع با مامانم، اون موقع من تهران بودم پیش شمرون میشستیم، با مامانم میرفتم تو مسجد، حتی تو بخش زنا میرفتم، مثلا پدرم هم میامد ولی خب هیچ وقت سعی نمیکردم با پدرم برم توی آقایون. هیچ وقت از اسباب بازی دخترونه خوشم نمیومد، اصلا اصراری هم نداشتم واسه اینکه حتی بخرم برام. من هیچ وقت اسباب بازی‌های پسرونه، حالا مثل نمیدونم پسرا دارن شمشیر و ماشین و اینجور چیزا نداشتم، همیشه عروسک داشتم. همبازیام هم پسرای دور و برم بودن، بچهای فامیل بودن. بازیایی که می‌کردیم، حالا تفنگ بازی می‌کردیم، فوتبال بازی می‌کردیم، نمیدونم حالا این بازیایی که بچه‌ها می‌کنن، پلیس بازی، ماشین بازی، هر چی. بازیمون اینطوری. وقتی که مثلا خاله بازی می‌کردیم حالا با پسرها و دخترها، همیشه من نقش مامان اون خاله بازی رو ایفا می‌کردم و همیشه سعی می‌کردم مثلا آشپزی کنم، بابای خونه مثلا بره بیرون بیاد. همیشه از مامانم میپرسیدم که اگه من پسر به دنیا میومدم چه اسمی رو میذاشتی؟ بعد هیچ وقت نمیگفت، یا مثلا یه وقتا میخندید، مثلا یه اسمای همینجا الکی بهم میگفت. ولی از یه تایمی خودم هم پیش خودم، نه که به کسی بگم، خودم اسم گذاشتم، خودم آرش صدا میکردم. بعدها که یواش یواش گذشت حس کردم که یه دونه دختر تو بدن یه دونه پسر هستم و اسیر شدم. از طرف هیچ شمالتی نشده بودم. فکر می‌کردم خب بچه است دیگه، خب مثلا خب شاید حسش اینجوری باشه، بزرگتر بشه. حتی مثلا به من یا متذکر نشدن که تو چرا اینجوری هستی. کسی متوجه نشد که چیه داستان. خب مثلا مامان بابام میدیدن من همش مثلا با پسرام مدام هر شبی که مثلا پارک میرفتیم، اصلا یه اکیپ پسر پیدا کرده بودم، هر شب فوتبال بازی میکردیم با هم و اینا، ولی گفتم بچن دیگه، خیلی به چششون نمیومد اون داستان. وقتی که من به سن بالاتر من رسیدم، یه دونه دوست دختر تو زندگی من نبوده. همیشه کسایی که دور من بوده دوستای پسر بودن. سال دوم دبستان متوجه شدم که از یه دختری خوشم میاد که از خودم 1-2 سال بزرگتر بود، که خب البته اینو الان فهمیدم که اون موقع خوشم میومد. اون موقع نمیدونستم چرا هی نگاش میکنم، چرا مثلا هی تو مدرسه گیر بهش میدم. الان میفهمم چیه داستانش. با اطرافیانم همون جوری بودم، یعنی همون حس دخترونه رو داشتم. حس میکردم مثلا من یه دخترم که دارم میرم مدرسه میام و این یکی مثلا حکم پسر برای من داشت. هیچ وقت نمیدونستم که مثلا مغز من فرق میکنه با اینا. همیشه از این بازی ها فوتبال بدم میامد، این تیله بازیایی که مثلا پسرا اون زمان ها میکردن، دهه مثلا شاید 60-61-2 میکردن، من خیلی بدم میامد. همیشه گوشه‌گیر بودم، همیشه دوست داشتم مثلا با دخترها بازی کنم، با عروسکم بازی کنم. و از اون تایم شروع شد. همچنان هم خیلی منزوی بودن نسبت به اینکه حالا بخوام با بقیه بچه‌ها آنچنان کانکت بشم. خیلی هم کسی نمیتونست با من کانکت بشه، چون طرز فکرم متفاوت بود. همیشه سعی میکردم مثلا
لباسای نازک رو انتخاب کنم. بعد همیشه مثلا من آرایش میکردم. یادم مثلا با اون کوچیک خودم یه دونه کیف لباس آرایش داشتم، یه کمدی داشتم که قفل میکردم درش رو زیر تختم میذاشتم و همیشه در اتاق مثلا قفل میکردم، آرایش میکردم، اون در اون یکی اتاقم میرفتم مثلا بیرون. خیلی سختم بود که بخوام بولیز دامن و اینو بپوشم. معمولا خیلی گارد داشتم. فکر میکنم 3-4 سالم بود، شاید هم 5 سالم، یه سری از لباسایی که حالا مثلا دامن و پیرن و اینا بود و پرت کرده بودم پشت دراورم. بعد مادرم مثلا تا عید هی داشت دنبال اونا میگشت، هی میگفت لباسات کو، هی میگفتم نمیدونم کجاست، مثلا تو همون عالم بچگیم هی میگفتم نمیدونم گم شده. تا مثلا عید میخواست خونه تکونی بکنه، دراور رو کشید کنار، دید یه کپل لباس اون پشته و لباسم اونجا تازه پیدا کرد. ولی گاردو داشتم نسبت بهش، ولی خب زورم نمیرسید. مثلا میخواست تو عروسی تنم بکنه، دیگه مجبور بودم که اون پوششه رو داشته باشم. این داستان من از 14-15 سالگی یواش یواش شروع شد و یه دوستم داشتم عین خودم بود. بعد تازه فهمیدم دیدم ای وای اونم عین منه. دقیقاً آرایش بیشتر اون به من یاد داد. اون موقعی که تازه لنز تو ایران اومده بود و اینا، مثلا ما لنز میذاشتیم و توی خیابون راه میرفتیم، خب نمیتونستیم تو خونه آرایش کنیم، مامانمون میدید یا مثلا تو قفل میکردیم آرایش میکردیم. من یادم مثلا مامانم میگفتش که نه پسرا رو میگیرم فلان میکنم، پسرا مثلا چهره خوبی نداره که آرایش. توی راهنمایی سال دوم به این صورت بود که خب همکلاسیام متوجه شده بودن که یه تفاوتایی بین من و خودشون هست، من که من هیچ حرفی نزده بودم. بعد روم اسم گذاشته بودن، سیامک صدام میکردن و میگفتن که تو مثلا با ما فرق میکنی، این پسرا میمونی. بعد منم مثلا برو خودم نمی آوردم که آره همچین چیزی هست و اینا. بعد یکی دوتا دختر بودن اون زمان که خب خوششون اومده بود از من، ولی من باز نمیفهمیدم که چرا مثلا خوششون میاد از من. برخوردهای مردم فقط اینکه ما رو به سخره میگرفتن دیگه، چیز خاصی نمیتونستم بگم، فقط مسخره میکردن، میگفتن این چرا اینجوریه، مثلا پسره چرا اینجوریه. دیگه نمیدونستن که مثلا من یه زنی هستم تو کالبد یه مرد اسیر شدم. تا سال اول دبیرستان که من با یه دختری وارد رابطه شدم، یعنی بالاخره به یه سنی رسیدم که گرایش جنسی خودم رو کشف کردم، یعنی فهمیدم که واقعا یه همچین چیزی هست. با یه دختری وارد رابطه شدم که 2 سال هم با هم بودیم، ولی خب جدا شدیم از هم. اونجا بیشتر نسبت به جنسیتم بیشتر دچار تردید شدم که یعنی چقدر کمبود هست که با یه پسر باید به من خیانت کنه. یعنی هنوز من اینطوری بودم که حتی نمیدونستم چیزی به اسم تغییر جنسیت تو دنیا وجود داره، چون من مادرم این شکلی بود که کلا خیلی وسواس داشت رو این که ما یه وقت وارد اینترنت نشیم چیزی نبینیم. من چندین بار هی خودم رو شماتت میکردم، هی ناراحت بودم، گریه میکردم، بارها گریه کردم که خدای من چرا اینجوری هستم، چرا هر چی میگم که مثلا من از سری بعدی دیگه مثلا نقش مثلا یه دونه دختر رو ایفا نمی کنم، مثلا آرایش نمی کنم، ولی باز نمیتونستم، دست خودم نبود. شاید باورتون نشه بارها شده بود من رفته بودم امامزاده، اون موقع با بچگی خودم توبه کرده بودم، میگفتم بذار توبه کنم دیگه نکنم، دوباره 10 روز بعد 5 روز بعد دوباره همون حس زنونگی میامد سراغم.
رشتم گرافیک بود. بعد اونجا هم بچه ها نسبت به من این گاردو داشتن که خیلی نزدیک من نشم. من همیشه روی میز تک میشستم تا جایی که یادمه، تا اینکه یه نفر اومد توی مدرسه‌مون. بعد اون خودش ترنس بود، توی یه کلاس دیگه اصلا یه رشته دیگه ای هم بود. بعد خب بچه ها به گوشش رسونده بودن که مثلا ما احساس میکنیم که یه همچین کسی تو بچه گرافیک هست. بعد اینا هم خب کسی رو نمیشناخت، با 2-3 نفر فقط دوست شده بود و اینا. یه روز اومد تو کلاسمون، بعد برگشت گفتش که تو مثل منی؟ بعد گفتم که تو چجوری؟ اصلا نمیدونستم. بعد گفتش که تو ترنسی. گفتم ترنس چیه؟ بعد گفتش که ببین من بهت معرفی میکنم، بری سرچ بکنی فلان چیزو، مثلا سرچ بکن توی گوگل، ببین تحقیق کن فلان کن، ولی من میدونم که تو ترنسی، مشخصه. بعد گفتم که نمیدونم، شایدم باشم. گفت خب بگو از خودت. بعد یه سه چیزا رو براش تعریف کردم، گفتم که مثلا اینجوریه، حسم اینه، خودم نسبت به جنسیتم اینطوری هم و اینا. بعد گفت ببین به نظر من هستی، ولی خودت هم برو تحقیق کن. من دیپلممو گرفتم و دیگه وارد محیط کار شدم. من تو یه فروشگاه آرایش بهداشتی کار میکردم، هنوزم اونجا کار میکنم. توی محیط کارم به هر حال میفهمیدن از صحبت، طرز صحبت کردنام، حرف زدنام، کارهای دیگه هم میفهمیدن که به قول معروف خیلی فرق میکنم با خودشون. بعد همیشه من صورتمو میتراشیدم، همیشه من یادم اون موقع کرمای گیریم داشتم، برنزه‌شو داشتم، نمیدونم چندین رنگیشو داشتم که من مثلا صورتم وقتی ته میزدم اونا رو میزدم، سر کار میرفتم. که من اونجا شروع کردم به تحقیق کردن، مطالعه کردم، چند تا مقاله خوندم، عکس دیدم از دور و بریام. بعد دوره‌ای بود که اون زمان 92 اینا بود، ما اون زمان وبلاگ داشتیم. این دوست منم وبلاگ داشت، منم اومدم یه وبلاگی رو درست کردم. از طریق اون وبلاگ و بچه‌های شبیه به خودم یه سریا رو پیدا کردم که دیدم که چقدر ترنس ها وبلاگ دارن و راجع به زندگیاشون مینویسن. یه سریا با پارتنراشون مثلا یه وبلاگ داشتن، راجع به زندگی عاشقانه‌شون مینوشتن که چی کار دارن میکنن. سن 24 سالگی عاشق یه آقا پسری شدم. بعد که اون خودش سربازی میرفت، خیلی دوستش داشتم و تازه من عشق اونجا تجربه کردم. ما همدیگه رو پیدا کردیم، با همدیگه بیشتر کانکت شدیم. حالا بعد مثلا دیگه دوره حالا وایبر و اینا شد، شماره‌های همدیگه رو گرفتیم دیگه. این گروه ها از اون زمان شروع شد که بچه‌ها دیگه داشتن به همدیگه اطلاعات میدادن که ترنس‌ها چه شکلی هن. این میگفت من اون دکتر دارم میرم، اون گفت باید بری پیش روانشناس، اون میگفت فلان کن. دیگه ما فهمیدیم که اصلا داستان خیلی جدی تر از این حرف هست و واقعا چیزی به اسم تغییر جنسیت داریم توی دنیا.